دوستان سلام علیکم. چند دیر پیش در جرگه پشتونخوا ملی عوام پارتی رفته بودم. من یک سخنرانی کردم که او در پشتو بود و زمور در فیسبوک و در یوتیوب که بال کردم دوستا زیاد شی از ما خواهش کردن که توی را در آذرگی ترجمه کرده بریز مو دوباره اپلود کو که مو پشتو نفهمه. دیگه دیروز یک دفعه اپلود کردم متاسفانه موبایل ما کونه یا دیگه او تمام شده اپلود نتونسته یا بلوک شد نسبت زیاد قریب نسبی زور منچی کدت دیگه ما دوباره امور امروز بریشم جور منم و پیش از او میخوایم امیر بگم که از پیش یک دفعه خانی کاکڑا د کشلاق یک دنه جرگه خواسته بود دوم اوغو بلوچ تمام را خواسته بود مرا یک دو دفعه کوی کد که بیا تو سخنرانی کنم مگر اونجی چون که خودشم خبر دارن که همی جرگه ایره یک سیټاپ قبایلی بگی یک تشکیلات قبایلی بگی یک براورد قبایلی بگی یا یک پدیده قبایلی بگی هر چی که بگی یہ قبایلی ہے خالص قبایلی تشکیلات همی جرگه دیگه اونجی ما پیش خود خمیت فکر کدم صحیح کدم غلط کدم مقصد همی کار کدم ما گفتم چون که ما خود ما سردار نیم و سردار ازرا هم اینجی نیه البته هر کس که در قبایلی جرگه مورا سردارای دیگر میگن خواهش همی دل چی پیدا میشه که سردار از ما همینجی باشه دیگه چون که نبود سردار صاحب ما از خاطر انکار کردم در جرگه نرفتم تقریر نکردم باز از دو ماه پیش بود یا سه ماه پیش بود یک جرگه را مولانا هدایت الله از جماعت اسلامی که منبری صوبای اسمبلی هم است ای خواست منی عظیمیم خوب جرگه بود بینش افغان و بلوچ و تمام بود از ازرا باز یک مره کوی کده بود بخاطر ازی که مره گفت تو هم سردار خورا کوی کو کی بایم یا مورا نمبر شی بدی که ما ور دعوت بدی بور خانیش بس سردار صاحب جناب بود سردار در عباس ما کی معلومات کدم جناب بود ما اونا اول دادم که بود خارجه و جناب گفت تو خود تو بیا بس خود ما کی رفتم اونجا پست کنده گفتم که یار ما نه سردارم نه و کلان قبایلی ازرایم نه ازرگو مر اختیار ده که ما طرف ازرگو بایم اینجا بخششم گفتیم البته خلاف تعصب قدر گپ زدم که بلوچستان را تعصب پیدا کرده تعصب همی تر تباه کرده دیگه نهی جرگه که مر کوی کده کم هم تا دل به دل بدم بورم نرم لیکن زود خبر شدم که سردار ایدار صاحب رام دعوت داده میرار محمد خان حامد خان چکزی قزایر زیارتوال خودون چی خانش رفته اور دعوت داده از او بعد ما اراده خو بدلی کردم وقتی که سردار مموره ولی سردار مگب خوده ما بس باعث یک سیاسی و سماجی ورکر باعث یک موسفید ازرا ما گبای خود خورمگم وقت زیاد داشتم هفته دار روزم ترابط شاید ما خوب تیاری گرفتم همیشه دار فکر کردم که ما در جرگه اوغنو اولین دفعه که مرم یا خو باید از اوغنو تشکر کنم باز اوغنو رو بگم این جرگه باید مزید ادامه داشته باشه این کارا دویم ابروی ازرا نگاه کنم ٹھیک ہے کہ ازرا مر اجازت نہ دادا انعام مرا باعث یک ازرا کوئی کده دیگه باعث نماینده ازرا شاید کوئی نہ کده باشه ازمین ازرا یک مستفید یک سیاسی ورکر یک سوشل ورکر گفته مر کوئی کده البته د وخت خو ما کونسلر بودم د نماینده د ووټ د مسپلټی رفتم د شهروالی اونجا تر گبا بگم کی خو اوغنو احساس کنه اوغنو ام گبای از مور بو فاما درد از مور بو فاما مشکلات از مور بو فاما خلاصه خوب تیاری کردم که تر نشنه اوغو بزم زو پشیموش نه که لاله یا نه مخا یک آدم را کوی کدی بتر آمادین چی بی ادبی کد بدتمیزی کد یا مطلب خوب کارا نکد خوب ازرگون بگم چی رقم آدم را رایی کده یار هر کس مورد پیش خود نام ازر سخنرانی نمیز نام ازر بات منه خو میتر گبا قدر را من سوچ کدم بس یک دو سه چار پوینت بر اختیار کنم روزی که رفتم ما خیال کردم که سردار صاحب سخنرانی کده البته نادر هزاره صاحب سخنرانی کده بود سخنرانی زورم ما گوش نکده بودم پسند که گوش کردم ماشاءالله خوب گبا گفت ایدر صاحب هم از طرف خوب گبا گفت ذوالفقارم از نماینده قومی مرکز بود از طرف علامه آصف حسینی هم دا بود و هم هر کس
گبی خود خو مگزیماری گبی خود خو هر کس خود چیه همون تنظیم چیه یا همون شخص خود چیه نه محترم و غنوم ما زیاد بسیار کلوگا بار اعتراض کردی گوش خوب گپ گفتی گوش بد گپ گفتی یک ملا خو بقی قدر گوش گفتار کس ازرار کافر مگا یار کس ازرار بد مگا و خود چی بد قدر گپ بعضی کسا بود کی از تعصب پر بود دیگه اینا بسیار کلان پنافلکس جور کده بود که بلیزو اولوسی جرگه نوشته کده ده و اولوس را اولس مگه لفظ مغولی اولوس مردم دیگه بار بار اعلان مکد که اولوسی جرگه وغنو نیه خب بعض هم وغنو چون که ذهنیت چمرنگا بود زیاد وغنو از تعصب پر کلو مجمع تعصب گب میزد دیگه خلاصه ما که گب خور شروع کردم بسم الله الرحمن الرحیم ما این رقم گب شروع کردم جلسه بسیار قدر کټه بود هر چی قص که تصور کنی اون مقص کټه جلسه بود البته یک خوبی را وغنو داره که می مردما که دمزی جرگام دا بود اگر مخالفی پشتونخوا نسل زیری هم یک جرگه کوی کنه یعنی می آدم آدمو جرگه هم وره از مور شمول لی پای کشک نمونه نه اینا د مسائل قومی خو اینا متحد مشون خودل چون خبر اندیگه چیزی که اوغو بود که طالبو د اسلام آباد میټینګ کړه تمام شي مولا او غیر مولا سیاسی و غیر سیاسی شنه ما هم تقریر خود خورال ترجمهش برای شما بسم الله الرحمن الرحیم ما کم پښتو یاد دارم لیکن نمو کم پښتو کې یاد دارم هم قدم زو کم پښتو خو قدر شما د زبان خود شم د زبان پښتو غږ مو و ما بسیار فخر کده قدر شما د پښتو غږ مو چون د مجلس ممدوم د مجلس خودون چم قد خودون چم پښتو مو محترم نواب محمد ایاز خان جوگیزی صاحب کی کلانی امروزنا جرگاست محترم محمود خان چگزی صاحب کی کلانی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی است سرای قبایل کلانای قبایل کی دایش تشریف درین جوانا و ملایو و هر کس کی دای مجلس تشریف داره ما از طرف خود خو یک سلامی پر از محبت و پر از احترام در خدمت شما تقدیم کنم باز گفتم امروز اینجی جرگه و ما در زندگی کو اول نه دفعه در جرگه او غنو یا برای سخنرانی هم دوم یا برای تقریر هم دوم یا برای گپ زدو هم دوم حاضره از اوغو بیخی کلو قدر گله داره از پشتونا حاضره بسیار زیاد گله داره یک قصد گله داره که در کنتینرها و جای نموشه لیکن ما چون که اول نه دفعه در جرگه و غنو ما ایم گپ بگم ما از این خاطر کوشش منم که ما گله میله نکنم امی دوتانی صاحب که مرا دم جرگه کوی کده یک قدزمو در شاروالی یا در میسپلٹی رهبر پارلمانی از طرف پشتونخوا بود دیگه اونا مرا دعوت داده باز ما لحاظ زور کده کوشش منم که خیالات خود خورا امیج قدر شما بگم البته اگر ایگو گب ما خوش شما غنونا ماده ما پیشبکی شما بخشش میخوایم باز ما را ببخشید امروز اینجا بسیار کلو مسائل تذکر داده شد بسیار کلو مسائل گفته شد ما از طرف خود خو یک گپ شما رو مگم امو مسئله صرف امو مسئله یا امو مسائل میتونه حل شنه امور کی مو علت شي پیدا کنی امور کی مو ریزن شي پیدا کنی امور کی مو وجه شي پیدا کنی هر مسئله کی علت شي پیدا نمشه وہ مسئله حل شده نمیتونه امی تمام مسائل کی امروز د شهر کوئٹه د بلوچستان د سند د صوبه خیبر پختونخوا حتی د پنجاب وجود داره چرکیالی د پنجاب هم قدر مشکلات پیدا شد تخم تمام از اینا د سال 1947 کی پاکستان جور شد این تخم از اینا کش شد این تمام مسائل شما خبر دارین که درباره پاکستان مورا غلط چیزا درس داده شده پاکستان د نتیجه حرکت یا انقلاب یا خیزشی مردمی د وجود نمده برای پاکستان مو نشینده که مردم تظاهرات عمومی کده باشه مردم جلوس بر کده باشه مردم جلسه کده باشه مردم یک مبارزه اجتماعی کده باشه جنگ کده شه یا یک بلو کوششای دیگه کده شه این طرز داره مو نشینده در تاریخ هم برای از مو این طریقو چیز گفته نشده یکو ثبوت داده نشده البته در کتابا که میخوانی یکویش مغیره
علامہ محمد اقبال لاہوری خاودی ده یگو قسم کی مبارزه محمد علی جناح بود. خلاصه مور دمزی گبا اینا توالی امیر رقم گبا گفته در سال 1997 ملکه الیزابت در یک سخنرانی خود که تمام سربراهای ممالک اسلامی را جمع کرده بود اونجا گفت که محمد علی جناح امور که ما قائد اعظم بگیم. تو بیچاره یک آدم خوب بود لیکن پاکستان را مو جور کرده شمرده ده و کشمیر را مثلی که دمین کباب استغو میله او دندور و گارنه نه گفت مو کشمیر را مثلی استغونی کباب اشته بلدشم که خودون چون بفهمین که چرا موی ترکده و رای حل ازی چیه این مشکل را شما چطور حل منه. مثلا امروز یک اخبار یک روزنامه در زمینه قومی سخنرانی یا تقریر ملکه الیزابت را سربراهای ممالک اسلامی و قدر گبا گفته دونایش ما اینجا نگفتم چاپ کرده بود باز او از بس که مردم پسند متوجه شد او در بازار سیاه یعنی در بلیک سودا شد. ما مورد بلیک خرید کل اخبار در اون روزا در دوری پر سیر پی بود ما من زمینش دانه 20 20 25 25 30 خریده برای یک بلوگندوالا دوستا بردم تحویل کردم که باشه همی پیش مردم یک سند باشه که ملکه الیزابت ملکه برطانیه درباره آزادی پاکستان چیز خیلی گفته دیگه. از 1947 تا این روز را 77 سال میشه که امی پاکستان جور شده و مو شموره دمی کتابا دمی تاریخ ماریخ این رقم بازی داده که اینجی مسئله دو قومی نظریه بود. یک دو قومی نظریه نیچی رقم الان که مو قومی نظریه اسلام یا دین قومی نیه بعض مینا مورد دمزی بازی داد که اینجی مسئله هندو و مسلمان بود مو مردم هندوستان د دو قوم تقسیم بود قوم مسلمان و قوم هندو دیگه مو امی پاکستان را د بنیاد امزی جور کردی و از رزگی تابالی مور اینمی تر گفته دیگو هدف دیگه برای از مو نشونه داد البته شوار مور اینا نو جور کردن که پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله. بعد از این ما نقل کردم که حسن عسکری صاحب یک دنا جورنالیستی پاکستانی ہے کہ د امریکا زندگی منه مو د خان یک براورد کده یک تحلیل کده که مو د پاکستان ور تجزیه مگی د فارسی بس تجزیه دیگه معنا داره دو براورد دو تجزیه کو دو تحلیل کو او سویډن د دنیا د کارای اسلامی و ایمانداری اپنا کشور قلمداد کده. بعد از او میتر نمبر کشورهای کفری مایه دیگه دویم سوم چهارم حتی سعودی عرب کی خانه خدا د اونجا خانه پیغمبر د اونجا تمام سال مردم مره اونجا خانه خدا زیارت منه او د صدوم نمبر هم د ایمانداری و کارای اسلامی و متاسفانه پاکستان 141 نمبر هم ده که د مثلا د کارای اسلامی دیگه یا د ایمانداری. بس مو کسته مو مردم مسلمان پاکستان خصوصا مگم تمام مسلمانان عموما مگم لیکن مسلمانای پاکستان و افغانستان مو مردم کسته تمام مو صرف د زیبو مسلمانی د عمل مسلمان نی. همی 77 سال کی جور شده پاکستان 77 سال شده کی جور شده دزمو یگو هدف نشونه ده نه تابالی پاکستان نه نظام تعلیم شیگو هدف تره نه حکومت چی ایگو هدف برای عوام خو برای مردم خو جور کده برای جوانا برای محصلین جور کده دیگه امزو تابالی امی پاکستان امی تاری به هدف پیش رفته رهیه دیگه مو که نظام تعلیم رم توغنی منی نظام تعلیم هم یگو تر سیستم نمینگرنی که مو بگی پاکستان کستا نمینه تعلیم خو چی هدف تره مور آیا ایگو خودکش جور نه مور انتحاری جور نه مور دهشت افغان جور نه مور دوز و ڈاکو جوړ نه مور چپاولګر جوړ نه مور انجینیر جوړ نه مور ډاکټر جوړ نه مور چیز خیل جوړ منه دیگه نظام تعلیم بالکل منی شیگو فکر وجود نداره که بچه نسل نو برای چیز درس بخونه و آخرش که درس خان او چیز بوره چیز جوړ شنه. مضمون شما هم گفتم دجی چیز خوش هسته که شناخت کارت داره پاسپورت داره کاروبار هم میچله پیسه هم کمایی منی کوره هم پوره بس دیگه هدف مو هم نداره دمزی خوش هسته که مو اینه پیسه هم کمایی نی کاروبار هم منی کوره هم پوره
دیگر डॉक्टर अली शरीयती एक दिन कलान दानिशमंद ایران است او گفته که هر قوم که هر کار باید برای خود کنه اگر نکد بس او قوم را کارایش دیگه قسمونه بریز او قوم اگر او قوم خودش هدف بری هدف و کار نکد بس هدف از او را دیگه قوم تعیین منه او را از مرزی خود دیگه استعمال منه دیگه ما هم برای خودون خو یگو هدف نداره بس ما گفتم که ما یک شخص هستم که 66 سال عمر شده و ما متولد کویتا هستم ما در کویتا پیدا شدم دیگه ما هر رنگ کویتا را وش کردم ما هر شکل کویتا را وش کردم میری کویتا یک قص کلو تعصبه که هر چی کلان فیتا بری هر چی کلان میتر بری این تعصب را دمینی زو فیتر میتر کوتا میشه تعصب را ما شما چغلا نمیتونی که تعصب چه قص قدره وازم ممنه دیگه مو قوم ازرا اوغو بلوچ مو تمام امید سالای دمی 77 سال تنایخ پرواز کردی یک قد دیگه خدا پالو یک دیگه قصه نشته یک قد دیگه کوئی گو همکاری نکرده مثلا صرف همی چیز را گرفته هر کس امیر کوشش کرده که پیسه کمایی کنه همی شهر را قبضه کنه اینا شما شهر را قبضه کردین تمام شهر را قبضه کرده کمپانی را قبضه کرده یونیورسیتی را قبضه کرده سیول اسپتال را قبضه کرده بیوتیم را قبضه کرده بی ام سی را قبضه کرده تمام چیز را شما قبضه کردین مگر شما معیار تعلیم را معیار تدریس را معیار تحصیل را شما بالکل از بین بردین گفتم قارشم نه یک از بله بام پریده بود سر خمیده کرده بود دیگه یک دکتر یا اوغو از قوم پانیزه او را جراحی کرده بود سر زور که اپریشن کرد اما میدگی استوغان زور برو پرتو کرد خالی پوست زور گرفتد کوک کرد دیگه ما همیجی کوکودو که زیاد مرفتد که در پشتو کوکودور چیز مگه بس دوباره داید ممات بزیار گفتم خو شما مرا ببخشین که ما همی پشتوی ما گوی غیت کمزور بشه گو لفظ زیاد ممارا دیگه همی کوکودور گفتم پوستی که سر زور کوک کدد سرش متر سلاخ مندد ما که مردم قد از ما گفتد که مرتد همی بچه خو مهاجر همی خو علاج خود خور نمیتنه امیر تو ببر علاج کوی گو کار کنو گفتم ما خود خور معرفی نکردم ما اول در اچ دی پی وایس چیرمن بودم یعنی نه معاون اول اچ دی پی بودم باز اینا که در اقتدار آمد ما عزیز پر کرد ما یال تناخ کارنم مثلا اسکول بچار کمک نم یا ناجورار ممر علاج نم وغیره گفت امیر ما بردم کراچی پیش یک دکتر و دکتر ما گفت که کی اپریشن کردم ما کار مامداد گفتم یک اوغو گفت خو گفت ما اوغو ما گفتم که تو اوغویم اون ما اوغو اپریشن کرده استغون سر زیر پورتا کرده دیگه ما ابزو خاطر گفتم که اینا شما توخین معیار تعلیم را معیار دکترای شما چه رقمه چون اینجا شما سهمیت بندی کردین کوتا سیستم جور کردین آدمای لایق رفته دکتر جور نمیشه هر نالایق شما در حساب سهمیه مبرین در حساب کوتا سیستم مبرین دکتر جور گفتم دکترای شما با خدا که غیری زکام غیری ریزش دیگه ناجوری علاج بیتنه منی معیار دکتری شما فقط هم زکام را یاد دارین دیگه زبال گفتم دیگه ناجوری را علاج هم نمیتونی دیگه حالی که است فعلا گفتم شما توقین لما تمام شهر کویتا را شما غنو قبضه کردین در شفاخانه ها در اسپتالا که موری خود دکتر تمام اوغوی مو که موری خود شما بز علاج هم نمیتونی بس مو دا کجا شونی معیار دکتری شما خراب کردین معیار تعلیم را شما خراب کردین گفتم دا تمام اسپتالا شما این دیگه گفتم ما همین ناجورار که ما برم در کراچی یک دن اسپتال در نامی SIUT همونجا شما برین تو خنده ایمانداری از پیسی زکات گفتم چی قصد دا خوبی علاج منه یک روپیه کس مصرف نمیشه گفتم ما اونمونجا یک روپیه مصرف نمیشه هر رقم ناجوری باشه مردم اونمونجا ما را خود خور مفت علاج منه ما از گفتم ما امروز در جرگه و غنوم دوم ما بسیار خوش هستم که در جرگه و غنوم دوم با حیث یک حاضره در جرگه شما تقریر منم البته ای باید هم یک دفعه نباشه که این دفعه شما از درگور کوی کردین البته ایش از یاد مرافت که بگم یار شما چرا بلوچار کوی نکردین نه مسیحی را هندو را کوی کرده بود سیگمیک را کوی کرده بود لیکن این میش از یاد مرافت که نار ما گفتم که علی شما هم بلوچار چرا کوی نکردین این چی رقم جلگای حاضر را کوی کردین بلوچ کوی نکردین باز گفتم می جلگا را بار منعقد کن که تمام زندگی مو شما تنها را رفته می یک جای شنی تعصب
از مو ختم شد. همین قصالا گفتم که ما تعصب کردیم، خب ما چیز دیدیم، شما اوغنو که تعصب کردن شما چیز دیدین، هم شما اوغنو گفتم که توپ یعنی توپ جورشین، این شما بم جورشین، بس چیز کرامت منین نه تنها خود شما بیچ کار نمیتونین. گفتم تمام شهر را اوغنو قبضه کرده، شهر را برین صفاییش توخین، معیاری تعلیم را توخین، معیاری اسپیتالا شفاخانه را برین توخین، معیاری اسکولا را برین توخین. هیچ کار نکردین، دمی شهر را خالی قبضه کردین. خیرشون به خدا که در شهر رسیده باشه، یگو فایدهشون به خدا که گفتم در شهر رسیده باشه، برین گندگیا و میلگیای شهر را توخین. گفتم موقع شما پیسه دارین، موقع که اوغو پیسه داره، به خدا اگر روز موقع پیسه داشته باشه. گفتم ما به خدا دروغ نمیگم. یک اسپیتال هم دارین شما اون در نام آریا اومز اوغنو نه. گفتم اون از پنج شاو اوغنو تمام رو در فیسبوک میده، یا از پنج شاو هفته نیم لگ گرفته، از پنج شاو هفته لگ گرفته. گفتم یک اسپیتال دارین داونجم مردم رو روز علاج نمونه. در امروز نجرگه ما یک اعظم دوم توخین درو در جرگهشم تقریر منم هر طرف کی توغ منم خالی اوغوی یک چند دانه ازرا پیلش شته. گفتم ما یک دفعه شعور زدم که بابا این قص کلو اوغوی ازرا خود اینجا در حساب تعداد خو کمزوره، حالی ما قد زیاد چاپلوسی کنم چمچگیری کنم چیز کار کنم. باز گفتم نه مارا امیر اندوال ما کی کوی کده، امیر اندوال ما مارا برای چمچگیری یا برای چاپلوسی کوی نه کده. ما باید گبای خوره قد اوغنو روست گب بگم، باید سیه گبا بگم. ام یک گبر شمور بگم نه مو کم دیدم پاکستان همین آباد شده، مو خمی زمین آبایی اجدادی از مو نبود نه، این می زمین از حکومت مو گرفته امیر قبضه کده. یعنی یاسین زیا برادر 100 سال کی کیس منه کی چراغای از مو ہے کی خدا خبر کی شاملات از مو ہے کی چی بلایا. گفتم علی سالها در تمام دنیا مردما کوچ منه، از دست زلزله کوچ نه، از دست خشکاوی کوچ منه، از دست طوفان کوچ نه، از دست ناجوری کوچ نه، از دست جنگ، از دست ظلم، از دست ستم کوچ نه. جای خو بدلی کده موره یگو جای دیگه موره دیگه. لیکن علی مو هم ده برادر جان زینی جی نه قسمی داره. گفتم بلیزو یاسین زای کیس کده و کیس خو باید ده ایش ما زیاد برافت کی بگم گا باید ده نه دیگه کیس نمیتونه. گای گوندا رینه گای یگو فرادی رینه گای یک دنه خلاصه مختلف اوقات بلدی از مو اینا جنجال انداخته. گفتم شما میگین از این تا مزار شما با وجود بلی این قسمی ماین دمار آباد قد از مو جنجال کی زمین از مو گفتم این شرم نمیکنین، کم شرم کین، کم برادری کین، کم خوبی کین. گفتم به خدا ما قد شما باز گفتم دروغ نمیگم. یک دختر آزاد درام شکر دخت جعفری در پیشنا دوری طالبان 3 ساله بود، مهاجر شد رفت ایران اونجا تعلیم حاصل کرد، خلان آدم جور شد، خوب درس خوانده شد، واپس افغانستان آمد. افغانستان قدرت هیچ کار نکرد، اونمو واپس مهاجر شده دوری طالبان. امروز در لندن رفته شخصیتی ایجاد کننده 2024 شخصیت مخترع بریتانیا از 2024 جور شده. گفتم اونمو یک دانه آله یک دانه اوزار جور کرده برای علاجی کینسر، یک دفعه دوایی جور کرده. با این گفتم مو این تر استعداد داره یار، مو این تر استعداد داره. ما یک دفعه دلم بود بگم باولای مو این تر استعداد داره شما برای خاندون نمیلین بله اسکولای ما خودکش حمله منین. مثلا در یونیورسیتی رو مثال دادم، یونیورسیتی بلوچستان گفتم اولاد از ما که امتحان 16 عمر میدم ماستری را شما هر دفعه کوشش میکنید در یک دانه پرچه فایل کنید، در یک پرچه اور فایل میکنید 2 سال 3 سال آخر ما قد رئیس امتحانات قبض زدم قد چیرمن اگزامینیشن که یار ایگو بلوچ هندو ایگو مسلمان ایگو دنا مسیحی دیگه ایگو کس هست که پیپر شی گمش نه پرچهش خالی از ازرق گم میشه. تم بایلا کی وہ دوباره امورا رایش گرفت دیگه پرچه ازرق گم نشد. گفتم مور خاندول نمیلین یار، یعنی باین از استعداد مو، از عقل مو، از خوبی های مو. گفتم این از این چیزای مو استفاده کن. مو خو تعلیم حاصل منی باید تمام مو در دیگه فایده برسنی. گفتم یالا صبح توالی همه قصد که اونو آماد بلی استیج گپ زد سخنرانی کرد، تمام شکایت نه. یکش میگه بٹ هم ده زمینای از مور قبضه نه، یکش میگه چودری هم ده زمینای از مور قبضه نه، دیگهش میگه پنجابی هم ده زمینای از مور قبضه نه. گفتم شما هیچ خبر ندارین همی شهروالی کویتا همی میونسپلیتی کویتا خرابها روپیا یعنی از میلیاردها کده هم صدها میلیارد کلدار جایداد در بازار امور گرفته. آدم توای بلوچستان دبیله یک دانه میمن ده 25 کروڑ روپی سودا کرد. گفتم میگو کس نیه که بای بوره
امور پرسان کنه حال اینج من بلی استیج بال مشین بلی زمینای از خود خیره من خب پنجابی قبضه کرده که فلانی قبضه کرده که چودری قبضه کرده گفتم خان صاحب قارستو نه محمد خان را گفتم خود قارتو نه اما روزگان از مورا امی دیراود از مورا امی نار که قبضه کردین امی از جاشم رفتن امی گلستان از گلستان چکزیر رئی کردین امونجی امی نا تبال امونجی نشسته امی خودون یا چکزای گلستان شم گفتم رفته بلی و روزگان از مو تبال نشسته امی کار را خودون شم کردین امروز که بلی شما امدا امروز بس شما گریه منین بلی زمینای دیگرو قبضه کردین و از خود شما امروز پنجابی زمینای شما قبضه کردن یه چی گفتم امی فکر میکردین که زمینای دیگرو رو قبضه کردین یا گور زمینای خودون شما رم یگو کس شما زوراور پیدا میشه ما زمینای شما رو قبضه منه امروز البته ما بسیار خوشم که د جرګې او غنو د جرګې پښتونه همدوم بسیار آزادانه د زبان خودون چې قنجگش گپ مو از رو غو را مو باید کوشش کنی که توسط از این جرگه برار جور کنی تعصب را ختم کنی تا همین روز را شمار چی کوشش کردین آزار را ختم نتونستین وقتی که آزار را ختم نتونستین ما شعر علی همدوم بلیس چیر شم درو قد خودون شم گپ مگم بلیشم انتقاد منون آیا از این بات شما ختم میتونی از این بات هم ختم نمیتونی مهربانی کن قد از مو برادری کن مهربانی کن قد از مو خوبی کن همی دشمنی از این پیش هم هیچ فایده نرسنده از این بعد هم فایده رسنده نمیتونه دا آخر شی ما یک شعر گفتم شعر مرزا عبدالقادر بیدل گفتم نبری گمان که یعنی به خدا رسیده باشی تو زی خود نرفته بیرون با کجا رسیده باشی گفتم آی نمی تعصب را ختم کن از خود خو برشین دیگه هر چیز برای خود خو نخواین البته یک مثال پشتو بود باز زیاد مرافت نگفتم که میم زرما طول از ما نه یعنی هر چیز از ما باشه از شما هیچ چیز نباشه بس داخل شعر رحمان بابا رو گفتم مش دازرگی بریشم ترجمانم شعر شی مگا اگر ما بگم که مایم توم بگی که مایم بس نه توی نه مایم لیکن اگر ما بگم که توی و توم بگی که توی هم توی هم مایم گفتم امی شعر را خو رحمان بابای خودون چم گفته امیر خود پشتو گفته شما غنو بز امی پشتوی خود خورم نمیفهمین چطور امی د سرشم درک نشته سلامت باشین تشکر